اگه میشه اینا. آها کدوم؟ من پاره میکنم. اینو چجوری وار میکنی؟ این؟ آره. هارد. این تو سمال. او. Take it out. اوهو. حالا تو نمیخواد مثل من کنی. این سورپرایز. آیا کجاست؟ مامی دالتو درار. خب آب داد از مامی تو با این بر آشه. Oh my god. بکنش توش. آیا چجوری؟ آبی داره مثل آب. داره. تا بیا خشکش کن. آب هم هستون چه میگه کوزی. اوه. سو ببین چی خوشگله. او پیچی پاپ شد یه جای دیگه. بسته یا لباسشو نبری. رشه یا شاید دو مدل مو داره. من میگم گوسفرسه مثل موی گوسفرس. میخوای همه این سورپرایزها رو درار بریزیم رو میز؟ نه چون اینجوری فقط مواظب باش قیچی میکنی. Please don't be. یه ذره کات شد بیرون از این. اوکی. این چی؟ ایمان نه تبله همون برده. نه مامان نمیتونه بردار. دو تا دیگه گوسفرس چرا؟ اوه. Okay, more surprise and more surprise. من میگم ایدیای تو بست بود. همه رو بریزیم؟ آره. اوکی این یکی. نباتی این یکی. یک و خود بست. آره خودش کن. اوه مای گاد همه رو درار. آفرین. Too much big ones. یا همه شو درار. مامی ما خودم میتونم با مور. دست. No more. نو مور. اوکی. Ow! چی بود؟ ایتس اوکی. چند تا داری؟ واو. یه دونم آردی بای. اوکی. Sticky stick. نه بیشتر بازش کن. ای قربون باز کردن دقت میکنی چقدر مو داره. پرتندد پلی میتونی پلی کنی که یا عالمه موهاشو استفاده کنی. ببینید نه موهاش رنگیه. چیه این بزرگه؟ مگه این چیک پس؟ نمیدونم شاید لباسشه. چیه؟ What is that? پتشه. آه پتش هم کالر ریوال میشه یا نه؟ میشه. اوکی بذار اون آخر سر. آره. جونم ماما. چی میگه ما؟ اما هم میخواد بیادش پلی کنه با ما. یواش لباسشون پاره نشه. کالرز رو دارم میبینم. چطوری تو میدونستی لباسشه؟ مثل این دامنه. سکرتشه. آره. Okay, next one. این
بیا اما مامی Yes. اسکالش آبد چقدر سورپرایز داره رونیکا. این کامسه آه از بس که مو داره. آره چیکار مو داره. خب از بس که انگار مو داره اینو ببین. این هیر کلیپه. این هیر کلیپ دیگه. تو هیر کلیپ. این که واسه دوست داشت. این که صاف هیچی تو این نیست که. شاید استیکری چیزی باشه. جونم ماما. اما تو هم بزرگ شدی واسه میگیرم. این که باید چه فیلم بکنیم. نه اون نکلسشه. آره فکرم تاج بود. تو چجور میدونیشون؟ مامی تو چجور میدونستی نکلسشه؟ شبیه نکلس بود ماما. خب تاجه. نه تاج فرق داره. چجوری؟ آره. اینا چی هست؟ گوشواره است بازم. نه اینجا گله. گل واسه چی میخواد؟ چی بود؟ کفشا. او مای گاد چه کفشایی داره. به ما یاد میدم چجوری گیت. باید یه کیف هم داشته باشه. چی؟ کیف. چه کیف؟ کیف هم داشته باشه نداشته باشه. داشته باشه. خب کیف واسه چی میخواده؟ چه دو تا گل دیگه. 2 تا گل دیگه. چه دردش میاد؟ شاید موهاشو بسته کرده مثلا زده بالایی این شکلیه. نه boring colors. که این بزرگه. امروز درست finally yes پرسسه گلدنه. خیلی خوشگله. اوکی دی بس رنگ نمیاد. الان رنگ میاد. من خب چرا نمیاد؟ فکر میکنم یخ میخواد. آخ ریختم. دستم کن. اوکی رنگی نیست این انگار. مامی رنگی هست. من یه دونه اینو بذار تو این. اینو بذار. بایسته. بده. And whoops you go. Oh yeah. آره میکاپش در اومد. آره. خیلی کسکه شد. اوکی. And her lipstick. اصلا میکاپ نمیکنه. اسکنش داره عوض میشه. چرا زیاد بکن. چون میزنیم این کسکس داگیست. این موها واسه چیه؟ یه وقتایی موهاشو میخواد عوض کنه مثلا. مثلا داله. آره. یا پته. آره. ببینم دالشو. او مای گاد سو کیوت. اینش افتاد. صفر فشار بده چیلیک بکنه. یه دونه دو تروز واسه این یه دونه واسه این. کفشش هم پاش کن. نمیشه برتوز. چرا؟ نمیدونم. لستام شکست با این.
دستت بوبوش وای Oh my goodness آدم یاد. باربی این شکلی داشتی تا حالا؟ چی؟ باربی این شکلی داشتی تا حالا؟ نه. خب با پتت نگاهشون دار. پترم کاش چیز میکردی، موهاشو میذاشتی. کدوم؟ خب اون ردیه؟ خیلی خوشگله. منم ردیم. منم ردیم. اوکی مامی اوه چه گلدنه. اینو یه دونه استرینگ اینو داره، یه دونه استرینگش رو بزنید توی یک. واس کول شد. آره خیلی کوله. حالا به دوربینم نشونش بده. Can you hide me with your boots? Can you hide me with your nights? مامی چیز بیدست رو بزنیم کنار هم دیگه. باش.